دیوانه ای نیسوار روزی بود روزگاری بود یک روز مردم دیدند یک نفر بر یک نی بلندی سوار شده با یک دستش نی را گرفته و با دستی دیگرش یک شلاق و مانند کسی که سوار بر اسب باشد در میدان بازی می دود و بر می جهد و فرو می جهد و می خندد و خوشحالی می کند و گاهی با شلاک بر اسب، اسبش می زند و آن را هی می کند و بی آن که اعتنای به مردم داشته باشد می رود و می آید و بچه ها او را از دور به یک دیگر نشان می دهند و می گویند دیوانه است دیوانه است مردم این مرد را باز هم دیده بودند که در کوچه رفت و آمد داشت و با کسی حرفی نداشت و سر به راه و سر به بود و همه او را یک آدم عادی میدانستند ولی آن روز همه گفتند که بیچاره دیوانه شده است وقتی دیوانه اینه سوار چند بار میدان را دور زد و به کار خودش مشغول شد پیر مردی که از آنجا میگذشت او را صدا زد و ازش پرسید هیچ معلوم هست که کاری چه کار می دیوانه گفت البته که معلوم است می بینی که دارم اسب سواری می کنم مرد گفت اسب او اسب این که اسب نیست نی است دیوانه گفت نی است یا اسب است مگر با تو کاری دارد یا برای تو ضراری دارد که در کار من دخالت می کنی مرد گفت نه خیر برای کسی ضراری ندارد اگر ضراری داشت که میرفتم و از تو شکایت می کردم ولی آخر این کاری که تو می کنی به کار عاقلان نمی ماند یک کاری مسخره است یک دیوانگی است یک آدم آقیل هیچ وقت این کار را نمی کند می خواستم همین را به تو یاد آوری کنم دیوانه پرسید ببینم آدم آقیل چه کار می کند که مسخره نیست و عقلانه است مرد گفت معلوم است دیگر آدم عاقل به وظیفه اش عمل می کند،, می کند کار می کند کار مفید و با کارش زندگیش را اداره می کند قدری هم استراحت می کند قدری هم عبادت می کند قدری هم مطالعه می کند و از این چیزها دیوانه گفت بسیار خوب آدم عاقل وقتی همه این کارها را کرد و کارش زندگیش خانه اش عبادتش خوابش مطالعه وظیفهش وظیفه اش همه چیز را رو به راه کرد و آه آیا هیچ وقت حق ندارد قدری گردش کند و یا در میدان بازی کند یا بخندد یا خودش را به چیزی مشغول کند و مثلا برای خودش تفریح کند مرد گفت چرا وقتی کسی تمام کارهای واجب و لازمش را درست کرد برای خودش هم حق دارد که قدری از وقتش را صرف تفریح کند مثلا ورزش کند نقاشی کند گردش کند و هزار چیزی دیگری ولی همه اینها باید به ضرر باشد و عقلانه باشد دیوانه گفت باز گفتی عقلانه ببینم اگر کسی اسب سواری را دوست داشته باشد و در محلی که مزاحم کسی نیست سوار اسب شود و خوشحال باشد و بخندد عیبی دارد مرد گفت نه خیر عیبی ندارد اسب سوار هم وقتی کسی دوست داشته باشد نوعی ورزش است و تفریح است ولی آخر اسب سواری با نی سواری فرق دارد دیوانه گفت چه فرقی دارد مرد گفت آه عجب گیری افتادیم ها اسب سواری با نی سواری فرق دارد این چه حرفی است که میزنی مگر دیوانه شده ای؟ دیوانه گفت هیچ هم دیوانه نیستم به نظر من اسب سواری با نی سواری هیچ فرقی ندارد من میدانم که اگر هم بر اسب سوار بودم دیگر بیش از این که هستم خوشحال نبودم آیا تو بخیل هستی که من خوشحال باشم؟ مرد گفت نه من بخیل نیستم خوشحال باش ولی چرا به جای اسب بر نی سوار شوی که مردم تو را دیوانه حساب کنند؟ دیوانه گفت والا اینش دیگر تقصیر من نیست کسی که مرا دیوانه حساب می کند یا خودش اسب دارد یا اسب سواری را دوست نمی دارد و میخواهد با مسخره کردن من خودش را عاقل تر جلود بدهد من میدانم که دلم میخواهد اسب سواری کنم اما اسب ندارم و دلم را به این نیسواری خوش کرده ام این کار هم برای هیچ کس ضرری ندارد اگر می آمدم پشت دیوار خانه تو می دویدم می توانستی اعتراض کنی ولی اینجا میدان بازی است من خوشحالم آنها هم که مرا تماشا می کنند از نی سواری من بیش از تماشای یک اسب خوشحالم پس دیگر هیچ دلیلی ندارد که بروم غصه بخورم چرا اسب ندارم من تمام کارهای واجب و لازم را رو به راه کرده ام و حالا نیم ساعت وقت پیدا کرده ام که برای خودم شادی کنم اسب سواری مرا شاد می کند و اسبی من هم همین نی است دیوانه هم کسی است که نان خودش را می خورد و زحمت میکشد تا مرا از خوشحالیم محروم کند تو اگر کاری آقلانه تر سراغ داری برو همان کار را بکن که دیوانه نباشی دیوانه این را گفت و اسبش را هی کرد و خورم و خوشحال به راه خودش رفت و آن وقت مرد عاقل با خود گفت بیچاره دیوانه است